تو سال 1998 طغیان 22 ساله این مرد باعث سردرگمی و عصبانیت کازینوهای لاس وگاس شده بود. تخمین زده میشه که حدود 16.7 میلیون دلار از هزاران دستگاه اسلات مختلف دزدیده بود. نقشه و سیستم خیلی دقیقی داشت که تا اون زمان هیچ کس نتونسته بود بفهمه چه جوری کار میکنه. یکی از باهوشترین خلافکارایی بود که اون زمان آمریکا به خودش دیده بود. سالها کازینوها نمیفهمیدن جلوی چشمشون داره دزدی میشه. چطور یه آدم معمولی تونست بزرگترین کازینوهای دنیا رو بدون اینکه کسی بفهمه سرقت کنه؟ برای فهمیدنش باید برگردیم به عقب، به سال 1961. یه شاگرد قفساز 20 ساله توی دردسر افتاده. پلیس شیکاگو تازه دستگیرش کرده بود. برای گذروندن زندگیش داشت به خانواده جنویز، یکی از 5 مافیای اصلی نیویورک، کمک میکرد. از این جوون 20 ساله به عنوان قفساز استفاده میکردن تا بتونن ماشین، خونه و مغازه‌های طلا فروشی سرقت کنن. اما حالا این جوون دستگیر شده. اگه جرماشون رو لو بده میکشنش. اگه لو نده احترام مافیا رو به دست میاره و میره زندان. این یه تصمیمیه که تاثیر خیلی بزرگی روی آینده‌اش داره. تقریبا 9 سال بعد همون جوون به اسم دنیس مکندرو از زندان آزاد میشه. وقت زیادی داشته که به اشتباهاتش فکر کنه. پس از شیکاگو به لاس وگاس میره و فامیلی مادرش یعنی نیک کرش رو به عنوان نام خانوادگیش انتخاب میکنه. این براش یه شروع تازه است. شروع تازه‌ای که هیچ کس نمیشناستش و دیگه قرار نیست زیر بلیت کسی کار کنه. شروع تازه‌ای که مجبور نیست درآمدش از سرقتاشو با کسی شریک بشه. زمان میگذره تا اینکه دنیس با استفاده از مهارتش توی سرقت پول زیادی به جیب میزنه. یه مدت بعد در حالی که قبلا هیچ وقت قمار نکرده بود و قصدش هم قمار نبود، پاش به کازینوهای لاس وگاس باز میشه و بازی‌های اسلات رو امتحان میکنه. هدفش این بود که بفهمه این دستگاه‌ها چطوری محافظت میشن. آیا زنگ هشدار دارن؟ مهمتر از همه چه چیزی باعث بردن جایزه بزرگ توی این دستگاه‌ها میشه؟ اگه بتونه یه راه مخفی برای باز کردن دستگاه پیدا کنه، شاید بتونه پول زیادی به جیب بزنه. اون موقع دستگاه‌های اسلات خیلی ساده بودن. یه سکه مینداختی و دسته رو میکشیدی، چند تا قرقره مکانیکی میچرخیدن و اگه قرقره‌ها روی ترکیب برنده میایستادن، جایزه بزرگ دستگاه فعال میشد و بیشترین پولو میداد. فهمیدن مکانیزم داخلی دستگاه بخش سخت قضیه بود و دنیس نمیخواست ریسک کنه. پس با اسم تازه عوض شدهش یه دستگاه اسلات خرید و توی آپارتمان کوچیک تو وگاس مشغول تجزیه و تحلیلش شد. باز کردن قاب بیرونی دستگاه ساده بود. با کشیدن یه ورقه فلزی کوچیک میتونست بازش کنه. با اینکه سازنده ها یه زنگ خطر توش گذاشته بودن تا اگر کسی به هر دلیلی دستگاه به زور باز کرد گیر بیفته، اما وقتی دستگاه باز میشه یه فرصت 5 ثانیه‌ای قبل از به صدا در اومدن آلارم وجود داره. این 5 ثانیه برای این بود که کارکنان کازینو بتونن دستگاهو بدون ایجاد مشکل باز کنن. تو این 5 ثانیه باید یه کلید دیگر رو داخل دستگاه بزنن تا تغییراتی که میخوانو بدن. دنیس این نکته رو فهمیده و تصمیمش رو گرفته. نقشش اینه که بدون اینکه طمع کنه به صورت برنامه‌ریزی شده یکی یکی به کازینوهای لاس وگاس بره، مخفیانه دستگاه‌ها رو باز کنه، زنگ خطر رو خاموش کنه و قرقره‌ها رو دستی تنظیم کنه تا جایزه بزرگ رو برای خودش فعال کنه و در نهایت قبل از اینکه کسی چیزی بفهمه فرار کنه. طبق نقشش کازینوها فقط یه بازیکن خوششانس رو می‌دن که داره میبره. اون بارها و بارها این مراحل رو توی آپارتمانش تمرین کرده بود تا جایی که تونسته بود کل این کار رو توی 15 ثانیه انجام بده. پس مشغول شد و طبق نقشش نزدیک به 10 سال با این روش کازینوهای لاس وگاس رو دیوونه کرد. اونا فهمیده بودن که دارن پول از دست میدن. حتی میدونستن چه زمانایی این باخت دقیقاً اتفاق افتاده، اما هر بار که دستگاه تقلبی رو چک میکردن هیچ نشونه ای از دستکاری پیدا نمیکردن. کم کم و توی هزاران بار بازی دنیس نیک کرش 10 میلیون دلار دزدید. ولی یه بعد از ظهر توی سال 1986 یه اشتباه بزرگ کرد. قبلا چندین بار این دستگاهو خالی کرده بود. این بار هم مثل همیشه توی قسمت خلوت کازینو ایستاده. دقیقاً زمانی که شیفت نگهبانا عوض میشه، اون سری دستگاهو باز میکنه، آلارمو غیر فعال میکنه و جایزه اصلی رو فعال میکنه. اما چیزی که نمیدونه اینه که امروز یه کارمند جدید شروع به کار کرده و از اونجایی که میخواد رئیساشو تحت تاثیر قرار بده قبل از ساعت کاریش رسیده. در عین حال شبیه مشتریهای کازینو به نظر میرسه. دنیس همون لحظه که جایزه بزرگ دستگاه اسلاتو میزنه، در دستگاه رو درست جلوی چشم کارمند جدید میبنده. نیک کرش در حین اجرای جرم دستگیر میشه و بلافاصله به 5 سال زندان محکوم میشه.
اما همونطور که میدونیم دنیس فقط فرصت‌ها رو میبینه. اون دست از تلاش بر نمی‌داشت، چون اینجا بود که شروع به طراحی یک کلاهبرداری بزرگتر کرد که سالانه میتونست تا 40 میلیون دلار به کازینوها ضرر بزنه. فناوری به سرعت پیشرفت میکرد. دستگاه‌های اسلات قدیمی جای خودشون رو به مدل‌های جدید میدادن و دوربینای مداربسته همه جای کازینوها نصب میشدن. اما دنیس بیخیال به تغییرات جدید و با ایمان به توانایی‌های خودش شروع به یادگیری دوباره در مورد دستگاه‌های اسلات جدید کرد. دستگاه‌های جدید یه صفحه نمایش ویدئویی داشتن. کارکردشون شبیه دستگاه قدیمی بود، اما برخلاف اونا نتیجه کارو یه نرم افزار کامپیوتری تعیین می‌کرد که داخل یه چیپ روی مادربرد مرکزی دستگاه قرار داشت. دنیس مهارت دسترسی به مادربرد رو داره، اما دستکاری دستگاه کامپیوتری براش خیلی سنگینه. به سرعت متوجه میشه که برای حل مشکلش به کمک نیاز داره. این یعنی باید به گذشته‌اش برگرده، گذشته‌ای که اونو به اینجا رسونده بود. با یکی از اعضای خانواده جنوویز، همون مافیایی که تو جوونی براشون کار میکرد، به نام یوجین بولگارینو تماس میگیره. وقتی صحبت از تکنولوژی میشه، یوجین یه متخصص تو این زمینه است و از همه مهمتر خیلی پول داره و سابقه جنایی هم نداره. ساکت موندن دنیس و لو ندادن خانواده مافیایی مثل اینکه بعد از سالها به کمکش اومد. یوجین به راحتی 2 تا دستگاه اسلات جدید میخره تا دوتایی با هم بررسیش کنن. بعد به کمک ارتباطاتش موفق میشه که کد دستگاه اسلات جدید رو رمزگشایی کنه و یه کامپیوتر کوچیک بسازه که دنیس میتونست روی مادربرد نصب کنه. این کامپیوتر جیبی کد برنامه‌نویسی دستگاه اسلات رو برای یه مدت کوتاه خراب میکرد و وقتی اون زمان کوتاه تمام میشد دیگه هیچ اثری از خودش باقی نمیذاشت. اگرچه تو همون زمان کوتاه هر کسی با دستگاه بازی میکرد پشت هم جایزه بزرگو میبرد. اگر به خاطر 2 تا مانع نبود، این یه جرم بی‌نقص میشد. اول اینکه با گرفتن جایزه خیلی مشکل دارن. تعداد زیادی از دستگاه‌های جدید برای برنده یه بلیت چاپ میکنن که مبلغ برد بعد از صندوقدار کازینو گرفته بشه. دنیس نمیتونست خودش دائما جایزه ها رو ببره، چون یه برنده ثابت توی کازینوها به سرعت شناسایی میشه. دومی که توی کازینوها پر از دوربین مداربسته شده که همه جا رو کنترل میکنه و ممکنه دوباره حین اجرای نقشش دستگیر بشه. اما دنیس مدت هاست که برای این لحظه آماده است. یه تیم کوچیک از خلافکارای درجه پایین جمع میکنه تا با کمکشون کازینوها رو سرقت کنن. کارشون ساده است. کل تیم تو بازه‌های زمانی مختلف وارد کازینو میشن، به این دلیل که ارتباطی بینشون پیدا نشه. بعد نیک کرش وارد کازینو میشه، میره سمت بخش دستگاه‌های اسلات. در همین حال چند نفر از تیم از قبل توی اون بخش مشغول بازیه. وقتی دنیس میرسه جابجا میشن و طوری جلوی دستگاه میستن که دید دوربینای مداربسته رو میبندن. بعد دنیس دستگاه رو باز میکنه، هشدار رو غیر فعال میکنه، کد دستگاهو دستکاری میکنه. در نهایت وقتی میره کسایی که جلوی دوربین رو گرفته بودن به بازی ادامه میدن. یکیشون که قرار بود زن باشه با دستگاه خراب بازی میکنه و جایزه رو بدون اینکه کسی بفهمه چی شده میبره. نقشه جسورانه در عین حال هوشمندانه ایه. حالا فقط مونده بود که سرقتشون رو با شیوه جدید از لاس وگاس شروع کنن. نوامبر 1996 نیک کرش و تیمش برای اولین بار این کار رو انجام میدن. اولش خیلی محتاط جلو میرن، اما این ساده ترین $30,000 بود که تا حالا سرقت کرده بودن. هیچ کس بهشون مشکوک نشد. 70% سهم دنیس و 30% سهم بقیه اعضای تیم بود. اونا این نقشه رو تو چند تا کازینو تو لاس وگاس به مدت 8 ماه اجرا کردن. اما نیک کرش به سرعت میفهمه که برای ادامه دادن این کلاهبرداری باید اعضای تیم رو مرتب عوض کنه. اینکه همیشه یه شخص ثابت جایزه بزرگ و برنده بشه شک برانگیزه. تو 4 جولای 1997 دنیس و اعضای جدید تیمش آمادن که این بار مهارتاشون رو توی کازینوی هریس امتحان کنن. این دفعه تصمیم گرفته ریسکو بالا ببره و همه چی رو بذاره وسط. اعضای تیم وارد میشن. بعد نیک با یه حرکت سریع دستگاه رو هک میکنه. کد کامپیوتر رو دستکاری میکنه، در رو میبنده و میره. یه برد بی سابقه. موفق شدن $3,700,000 سرقت کنن. سهم دنیس 2,600,000 تا بود. هر کس دیگه ای بود با این مبلغ توی اون زمان کنار میکشید، اما طمع ممکنه باهوشترین مجرما رو هم گیر بندازه.
سال 1998 جایزه بزرگ دستگاه اسلات مگاباکس به 17 میلیون دلار رسیده بود. تا این موقع این تیم جمعاً نزدیک 16 میلیون دلار از کازینوهای آمریکا سرقت کرده بودند. برای دنیس بردن این جایزه به معنی بازنشستگی بود. نیک رش خیلی دقیق در حال برنامه‌ریزی برای شاید آخرین سرقتشه، اما نمیدونه صدها کیلومتر دورتر امپراتوریش در حال فروپاشیه. توی فینیکس آریزونا یه مشکلی به وجود اومده. FBI یکی از اعضای قدیمی تیمشو برای جرم دیگه‌ای دستگیر کرده بود. برای اینکه حکم سبکتری بگیره، FBI بهش پیشنهاد میده که یه مجرم دیگر رو لو بده. برخلاف دنیس که به خانواده جنوویز وفادار بود، این افراد اونقدر وفادار نیستن. بردن 70% سهم سرقت‌ها و طمع بیش از حد برای دزدی بیشتر مثل اینکه قرار بود دنیس رو شکار کنه. صبح زود یه روز تابستونی مامورای FBI سرزده ریختن خونش. 2 دستگاه اسلات، ابزار قفل‌سازی، مبلمان عتیقه به ارزش $300,000 و یه کامپیوتر دستی که باهاش هزاران دستگاه اسلات لاس وگاس رو دستکاری کرده بود پیدا کردن. نیک راش 57 ساله یکی از بزرگترین متقلبای تاریخ دستگاه‌های اسلات بود. با حکم 7 سال و نیم زندان برای آخرین بار راهی زندان و سپس لیست سیاه نوادا شد. دادستان بهش پیشنهاد کرد که اگه یکی دیگه از مجرمای کازینوها رو مثل اینی که توی این ویدیو میتونید ببینید لو بده، حبس کمتری بگیره. اما دنیس قبول نکرد و کامل دوره زندانش رو گذروند و در نهایت تو سال 2010 فوت کرد.